دوست داشتم و دارم توی عمر دوباره بخوای یا نخوای دلو برات میارم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم دارم دلو برات میارم دارم دلو برات میارم بخوای یا نخوای دلو برات میارم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم FG دارم دلو برات میارم دارم دلو برات میارم بخوای یا نخوای دلو برات میارم دارم دلو برات میارم دارم دلو برات میارم بخوای یا نخوای دلو برات میارم دارم دلو برات میارم دارم دلو برات میارم بخوای یا نخوای دلو برات میارم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم FG دارم دلو برات میارم دارم دلو برات میارم بخوای یا نخوای دلو برات میارم دارم دلو برات میارم دارم دلو برات میارم بخوای یا نخوای دلو برات میارم دوست داشتم و دارم توی عمر دوباره بخوای یا نخوای دلو برات میارم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم دارم دلو برات میارم دارم دلو برات میارم بخوای یا نخوای دلو برات میارم اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم اینو گفتم و میگم بدون تو
دوست داشتم و دارم توی این عمر دوبارم، بخوای یا نخوای دلو برات میارم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. دارم دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. بخوای یا نخوای دلو برات میارم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. دارم دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. بخوای یا نخوای دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. بخوای یا نخوای دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. بخوای یا نخوای دلو برات میارم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. دارم دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. بخوای یا نخوای دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. بخوای یا نخوای دلو برات میارم. دوست داشتم و دارم توی این عمر دوبارم، بخوای یا نخوای دلو برات میارم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. دارم دلو برات میارم. دارم دلو برات میارم. بخوای یا نخوای دلو برات میارم. اینو گفتم و میگم بدون تو هم میمیرم. تو که نیستی من از کی سراغ تو بگیرم. اینو گفتم و
FG